سلام، مصطفی ایزدی هستم و در این ژاو رسپی با روش نوآوری قهوه کلمبیا الدیویزو در کنارتونم. این قهوه از محصولات سری ایکس کارخانه قهوه ژاو هست. از گونه سیدرا و فراوری نچرال انروبیک بر روی این قهوه انجام شده. تفاوت فراوری این قهوه با فراوری‌های تخمیری دیگه در تعداد دفعات فرمنتیشن و اکسیداسیونی است که بر روی این دانه‌های بی‌نظیر انجام شده، باعث ایجاد پیچیدگی و شدت فلیورها در این قهوه جذاب شده. در دم‌آوری امروز از دم‌افزار V60 سرامیکی استفاده می‌کنم که در سال 2016 تغییراتی توسط یک دم‌آور ژاپنی با نام تتسو کازویا بر روی اون انجام شد. تغییراتی که تتسو در این دم‌افزار ایجاد کرده نسبت به نسخه اصلی V60 کلاسیک حذف شیارهای هوایی در انتهای این دم‌افزار هستش که طبیعتاً باعث می‌شد بتونه اصاره‌گیری خیلی بهتری از مرکز این دم‌افزار داشته باشه و از بزرگترین چالشی که در دم‌آوری با دم‌افزارهای مخروطی مثل V60 ایجاد میشه جلوگیری کنه که عبارتند از ساید چنلینگ و بایپس. در کنار استفاده از دم‌افزار تغییر یافته V60 من از روش دم‌آوری تتسو که در سال 2016 هم ازش استفاده کرده در مسابقات جهانی استفاده می‌کنم که با اون تونست قهرمان جهان بشه. روش دم‌آوری متفاوتی معروف به روش 4x6. در روش 4x6 دم‌آوری ما به دو قسمت تقسیم میشه: 40% اول دم‌آوریمون و 60% مابقی. در قسمت 40% میزان اسیده و سویتنس رو در دو ریزش اول آب میتونید شما کنترل بکنید. در کنارش در مابقی دم‌آوریمون که در همون قسمت 60% میشه، میتونید میزان استرند قهوه رو کاملا کنترل بکنید با تعداد دفعات ریزش آب بر روی سطح قهوه. خب در این دم‌آوری از روش 4x6 کلاسیک استفاده میکنم و میزان ثابتی از آب رو در مدت زمان ثابت بر روی سطح قهوه میریزم. مقدار قهوه‌ای که استفاده کردم 20 گرم هستش و نسبت دم‌آوریم 1:15. میزان 300 گرم آب رو با دمای 91 درجه سانتیگراد و TDS 100 ppm برای کل دم‌آوری استفاده می‌کنم. درجه آسیابی که برای این دم‌آوری استفاده کردم درجه آسیاب 14 آسیاب EK43 هستش که معادل 650 میکرون میشه. درجه آسیابی نسبتاً درشت. پورینگ پترنی که برای این دم‌آوری استفاده می‌کنم در 5 قسمت تقسیم میشه و در هر 30 ثانیه میزان 60 گرم آب رو بر روی سطح قهوه میریزم. کاملا سطح قهوه صاف میکنم و دم‌آوریم رو آغاز میکنم. در قسمت اول دم‌آوری میزان 60 گرم آب رو در 10 ثانیه اول به صورت دایره‌ای بر روی سطح قهوه میریزم. 20 ثانیه بهش رست میدم تا ثانیه 30 از دم‌آوری. در این دم‌آوری از دمای پایینی استفاده کردم به خاطر اینکه بتونم فلیورهای بیشتری رو نسبت به فراوری تخمیری که این قهوه داشته در کاپ دم‌آوری شده نهایی حفظ بکنم. خب در ثانیه 30 قسمت دوم دم‌آوری رو انجام میدم در بازه 40% از اصاره‌گیریمون. میزان 60 گرم آب رو بر روی سطح قهوه ریختم. باز 20 ثانیه بهش رست میدم تا مرحله سوم. همینطور که می‌بینید شدت جریان اصاره‌گیری در این دم‌افزار به خاطر استفاده از درجه آسیاب درشت‌تر یه مقدار سریع‌تر هستش و این بسیار مزیت خوبیه برای ما تا بتونیم از ساید چنلینگ و بایپس در دم‌آوریمون جلوگیری کنیم. در قسمت سوم وارد 60% از قسمت اصاره‌گیریمون میشیم. باز میزان 60 گرم آب رو بر روی سطح قهوه ریختم. در دقیقه 1.5 ادامه دم‌آوری رو انجام میدم. حالت دایره‌ای و در مرکز در انتها. در ادامه فلیورهای بسیار کامپلکسی دارید نسبت به فراوری تخمینی متفاوتی که این قهوه داشته که فلیورهایی مثل میوه‌های هسته‌دار مانند هلوی تازه در کنار مرکباتی مثل گیری فروت رو از این قهوه دریافت می‌کنید. در قسمت آخر دم‌آوریمون میزان 60 گرم آبی باقی مونده رو بر روی سطح قهوه می‌ریزم و قسمت پودینگ قهوه‌ام به اتمام میرسه. در ادامه فلیورهای بسیار شیرین و فانتزی از این قهوه دریافت میشه مثل ماست میوه‌ای و در کنارش در پسمزه این قهوه شکلات فندقی رو به مدت زمان بسیار زیاد بر روی زبانتون احساس می‌کنید. از این قهوه دم‌آوری شده. دم‌آوری من در 2 دقیقه و 40 ثانیه به اتمام رسید. خب از این روش دم‌آوری
در دمآوری قهوه کلمبیای اندیویزو استفاده کنید. متد 4 به 6 قسمت‌های مختلف دیگه‌ای داره که در جاو رسیپی های بعدی با قهوه‌های مختلف این متدها رو با هم دیگه دمآوری می‌کنیم و امیدوارم که از دمآوری این قهوه لذت ببرید و در نهایت خیلی خوشحال میشیم که نظرات خودتون رو با ما به اشتراک بگذارید.